بسم الله الرحمن الرحیم. درود میفرستیم به ارواح مطهر شهدا. رژیم صهیونی در یک اقدام تجاوزکارانه در پوشش اهداف نظامی به مردم ایران، زنان، به کودکان، به سالخوردگان حمله کرد و در ادامه اون با بی‌اعتنایی به همه قوانین شناخته شده بین المللی و در تداوم کشتن حدود 300 خبرنگار در غزه و لبنان، اصحاب رسانه صدا و سیمای جمهوری اسلامی ایران رو برای متوقف کردن صدای حقیقت مورد هجوم وحشیانه خود قرار داد. ملت بزرگ ایران آنچنانی که تا کنون در تاریخ نشان دادند در برابر هیچ گونه تجاوزی سر تسلیم فرود نیاوردند و در مقابل این اقدام وحشیانه هم ضمن ایستادگی رژیم صهیونی را به سزای اعمال جنایتکارانش خواهند رساند انشاءالله به حول و قوه الهی. شهادت هموطنان عزیز، دانشمندان و فرماندهان نیروهای مسلح رو برای اجرای فرمان تنبیه پشیمان کننده قطعاً مصممتر خواهد کرد. تا کنون نیروی هوافضای سپاه پاسداران و قرارگاه پدافند هوایی در خط مقدم عملیات با کمک سایر نیروهای مسلح، ارتش، سپاه، فراجا، با پشتیبانی وزارت دفاع به فضل الهی در مقابله با دشمن با تمرکز بر اهداف حساس و حیاتی ضربات سهمگینی رو به دشمن وارد کردند. اما عملیاتی که تاکنون اجرا شده صرفاً هشدار برای بازدارندگی بوده است و عملیات تنبیهی به زودی اجرا خواهد شد. لذا به جد به ساکنین سرزمین‌های اشغالی به ویژه تل‌آویو و حیفا هشدار داده می شود برای حفظ جان خود این مناطق رو ترک کنند و خودشون رو قربانی امیال حیوانی نتانیاهو نکنند. آزادگان جهان هم اطمینان داشته باشند ملت بزرگ ایران با طلایه‌داری نیروهای مسلح انتقام خون شهیدان را خواهند گرفت انشاءالله به حول و قوه الهی.